سلام دوستان، چطورید؟ حالتون خوبه؟ امروز میخوام یه آموزش خیلی خفن بهتون بدم واسه بچه‌هایی که سیستمشون مشکل پیدا کرده، ویندوزشون مشکل پیدا کرده، ارور میده، کند شده. واسه این که بتونید یه ویندوز تر و تمیزی نصب کنید و لذت ببرید، حتما این ویدیو رو با من برید جلو. که بخوایم ویندوز رو عوض کنیم، حالا ویندوزی که مشکل پیدا کرده به هر دلیلی، من چون اسکرین ریکورد دیگه کار نمی کردش، فلش هم متصل سیستم هم کردم و قسمتی که باید شما فلش رو انتخاب کنید من باهاتون میبرم جلو. بس یعنی مادربردتون ممکنه با F1 F8 یعنی همون F8 خودمون شما به قسمت بوت مادربردتون، حالا میبینید اینجا هاردی که متصل شده بهش و من فلش خودم رو انتخاب میکنم و میبینید به این صورت لود میشه. خب بعد من سیستم عاملی که میخوام نصب کنم و انتخاب میکنم. من ویندوز 10 میخوام نصب کنم و بوتین نورمال مود انتخاب میکنم. A few moments later. خب حالا میبینیم که صفحه نصب ویندوز واسه ما اومد. ببینید تجربه من، حالا تجربه خودم دارم، بهتره که به صورت ریکامندد، یعنی به صورت پیش‌فرض بریم جلو، چیزی تو این مرحله تغییر ندید. لنگویجش و کانتریش اینا بعداً تغییر میدید که خیلی بهتره. خب اینستال ناو رو میزنیم. این بچه‌ها بسته به سیستمتون، هاردتون، مادربردتون، رمتون خیلی خیلی تاثیر داره روی مراحل نصب ویندوز و سرعت نصبش. خب ببینید اینجا ما چندین مدل سیستم عامل داریم، یعنی سیستم عامل نسخه های متفاوت ویندوز 10 داریم. خیلی سوال میشه که آقا من چه نسخه نصب کنم واسه من مناسب تره؟ پرو نصب کنم، هوم نصب کنم، ادوکیشن نصب کنم، چی نصب کنم؟ ببینید من میخوام یک بار واسه همیشه به طور خیلی ساده بهتون بگم بدونید که کدوم نسخه مناسب تر شماست. نسخه هوم نسخه کاربرای خانگی و استفاده عمومیه. مثلا قابلیت‌های پایه ویندوز مثل مرورگر ایج و دستور صوتی و کورتانا و اینجور چیزا رو داره. بعد ویندوز دیفندر داره. بعد کلا واسه کارهای روزمره خیلی ساده است. بغلش نمیشه این خصوص اروپاه که مثلا حتی مثلا پلیرها باید تو اروپا خریداری بشه، لایسنس. حالا ما کاری به اینا نداریم، شما نسخه‌های اصلیشو نصب کنید. نسخه پرو واسه کسب کارهای کوچیک و متوسطه، یه مقدار کاربرای حرفه‌ای‌تر. این همه امکانات نسخه هومو داره. بعد تو این نسخه شما میتونی اگه دامین کنترلر داری اینو نصب کنی. حالا بچه‌ای که تو شبکه هستن منظورمو بهتر متوجه میشن. ریموت دسکتاپ داره، یه مقدار حرفه‌ای‌تر واسه کسایی که کارهای حرفه‌ای انجام میدن. بعد نسخه انترپرایز داره که کلا واسه سازمان‌های بزرگتر ازشون استفاده میشن و کلا همه ویژگی‌های نسخه پرو رو داره. ویندوز دیفندر پیشرفته تری داره، کلا ابزارهای امنیتی بیشتری داره. بعد سینک تره دیگه، برای طراحی‌های پیچیده شبکه‌ای که روش پالیسی‌های متفاوتی اعمال میشن خیلی مناسب تره. من خودم حالا علاقه شخصی خودم به نسخه انترپرایز و هر جایی که میرم واسه نصب پیش‌فرض من انترپرایز نصب میکنم. چرا؟ چون که طبق تجربه من باگ کمتری میخوره، ایرادات کمتری بهش وارد میشه، یه مقدار حجم سیستم عاملش سنگین تره، ولی من مورد علاقه من همینه. من اینو انتخاب میکنم، میریم جلو.
شرایطش رو اکسپت میکنیم. خب ببینید اینجا 2 تا حالت پیش میاد که آقا شما میخواید آپگریدش کنی ویندوز تو یا میخوای اینستال کنی از اول. ببینید این آپگرید زمانی ازش استفاده میکنن که آقا ویندوز شما اوریجینال باشه، لایسنسات اوریجینال باشه، ما هم میتونیم استفاده کنیم ولی چون که ما از نسخه های متفاوتی استفاده میکنیم زیاد جوابگو نیستش. یعنی شما اگه ویندوزت مشکل داره بخوای بیای آپگریدش کنی یا مثلا از 7 میخوای بیای به 10 آپگرید کنی، ببینید در نهایت اون راندمانی که یه سیستم خام و تمیز به شما میده این نمیده طبق تجربه‌ای که من دارم و کلا سمت آپگرید نرید. همون از اول سیستم عاملتون رو نصب کنید که خیلیتون راحت باشه خام و اینا. خب ببینید الان من اینجا 2 تا هارد دارم که متفاوتن، یعنی یه هارد 100 گیگ دارم یه 150 گیگ دارم. من میخوام روی 100 گیگ نصب کنم. اینجا نیو رو که بزنم حالا اینو انتخابش میکنه یا نکست میزنیم متفاوت فرق نمیکنه. ببینید شرایطی وجود داره که آقا شما یه هارد 1 ترا دارید که مثلا 200 گیگش واسه ویندوزتونه، 200 مثلا بقیه‌اش واسه یه فایل هایی که ذخیره کردید و اینا. حواستون باشه تو اونجا اشتباهی نرید اون درایوی که برای اطلاعاتتونه پاکش کنید، بزنید مثلا فرمتش کنید، چون وقتی که سیستم عامل روش باشه شما دیلیت بزنید که بتونید دوباره از اول ویندوزتون رو نصب کنید. یه نکته‌ای هم بهتون بگم، الان می‌بینید نمیشه درایو 0 یا درایو 0 unallocated space. زمانی که شما یه دونه هارد داشته باشید اون درایو دیگه تون هم میشه درایو 0، بعد مثلا بغلش میزنه 1 2 3 همینجوری هر چند تا درایو که داشته باشید. حواستون باشه وقتی که میخواید ویندوزتون رو عوض کنید اون درایو سی تون رو حتما ببینید حجمش چقدره و بدونید که پیش‌فرض ویندوز 0 و 0 یا 0 و 1 مربوط به همون درایو سی تونه که اشتباه نکنید. خب من خودم همین رو انتخاب میکنم نکست و شروع میکنه به نصب ویندوز واسه شما. خب امکان داره که این طول بکشه. من ویدیو رو میزنم جلوتر بره، صبر کنیم تا نصب بشه و ادامه مراحل با هم بریم جلو. خب حالا میبینیم که صفحه ادامه نصب ویندوز اومدش. زمانی مراحل نصبش خودش پیش رفت جلو، حالا مراحل بعدیشو با هم بریم جلو. خب همونجوری که بهتون گفتم بهتره که پیش‌فرض برید جلو. اما یه نکته خیلی مهم بهتون بگم، ببینید اگه میخواد سیستم سریعتری و روانتری داشته باشید حتما از هاردهای SSD استفاده کنید. چرا؟ چون که تکنولوژیش بالاتره، سرعتش بهتره. حتما یه ویدیو راجع به این موضوع من میذارم. خب ما پیش‌فرض میریم جلو. اینجا میگه زبان کیبوردت انتخاب کن و من دوباره پیش‌فرض اسکیپ میکنم. ببینید این مراحلی که من همینجوری دارم میرم جلو، ببین در نهایت شما داخل ویندوز اینا رو عوض کنید خیلی واسهتون بهتره، چون یه مقداری امکان داره که مثلا اشتباه کنید و حالا سیستم عامل درستی نتونید نصب. خب حالا ما مراحلش رو صبر میکنیم تا انجام بشه. خب حالا به این قسمت رسیده که میگه که واسه اکانتت، ببینید این زمانیه که شما میخواید به
اکانت مایکروسافتیتون متصل بشید. حالا چون ما اصلا موضوع ویدیومون راجع همچین چیزی نیستش، حالا اگه بچه‌ها که دوست داشتم میتونم بهشون یاد بدم که این چجوری کار میکنه. اما من دامین جوین اینستال میزنم و یه اسم انتخاب میکنم. خب من اینجا اسم خودم میدم، نکست میزنم، پسورد نمیذارم فعلا و میرم جلو. خب اینجا یه سری آپشن هایی داره که واسه مثلا لوکیشن دسترسی داشته باشه، فاند مای دیوایس داشته باشه، مثلا لپتاپی که جی پی اس دارن. حالا من پیش‌فرض میرم جلو. اگه شما نمیخواید اینا رو دسترسی داشته باشه، مثلا لوکیشنتون رو میتونید خیلی راحت خاموش کنید. هیچ اتفاق خیلی خاصی هم پیش نمیاد واسه بچهای ایران. اکسپت و دوباره صبر میکنید و اکسپت. ببینید این نسخه از ویندوزی که ما نصب کردیم نسخه کامل ترین نسخه ویندوز علاوه امنیتی، پچ های امنیتیش، پچ های حالا که واسه دامین باشه. من خودم با این سیستم عامل یه مقدارش از سنگین باشه ولی من با این راحت ترم، چون که تا حالا نشده که ایرادی باهاش داشته باشم، یعنی ایرادی داشته باشه که من گیر بخورم بهش. و هر جایی هم رفتم، هر سازمانی که رفتم، هر شرکتی که رفتم، سعی کردم که کلاینت ها رو یه مدل ویندوز بریزم روشون و تو شبکم چندین مدل نسخه ویندوز نباشه، هوم نباشه، پرو نباشه. من دوست دارم با انترپرایز کار کنم، حالا بسته به سلیقه است و نیازی که شما دارید. دوباره صبر میکنیم تا اینکه ببینید کلا پروسه ویندوز نصب کردن یه مقدار صبر میخواد. حالا اگه شما هاردهای SSD و NVMe داشته باشید این روند خیلی سریعتر پیش میره. حالا هارد من چون SSD نیست یه کوچولو طول کشیده رو این سیستمی که الان داریم روش نصب میکنیم. اشکالی هم نداره. حالا صبر میکنیم تا اینکه بیاد بالا. به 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 به، یه سیستم تر و تمیز داریم که ما نصب کردیم. حالا تنظیم دیسپلیش هم انجام بدم. البته نگاه کن، شما باید برید درایورهاتون رو آپدیت کنید. به طور کلی اینو بهتون بگم، وقتی که ویندوز نصب ویندوزتون تموم شد بهتره برید بذارید یه آپدیت خودکار خودش انجام بده. بیشتر درایورهایی که نیاز داره رو خودش نصب میکنه. حالا شما اگه کارت گرافیک دارید، شما این نسخه پایش رو نصب میکنه، شما میری از وبسایت خود اون کارت گرافیکتون مدل دقیقش رو سرچ میکنید، درایورش رو دانلود میکنید و نصب میکنید. امیدوارم که این ویدیو تونسته باشه بهتون کمک کنه. لطفاً برای حمایت از من لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و نظراتتون رو این زیر کامنت کنید حتما. هر ویدیویی هم که دوست داشته باشید من واسهتون میسازم. موضوعش رو بگید. اگه توی ویندوز مشکل دارید، اگه تو نرم افزارها مشکل دارید، حتما بگید بهم، من واسهتون ویدیو میسازم.